نمایندگان محترم، خواهران و برادران گرامی، از توجه شما به قیام سراسری مردم ایران و شرایط سرنوشت ساز کنونی سپاسگزارم. این قیام که با خونهای دست کم 750 جوان و نوجوان و اسارت و شکنجه 30,000 نفر تداوم پیدا کرده، لحظه خطیری نه فقط در سرنوشت ایران بلکه در سرنوشت تمام خاورمیانه است و بیشک جهان رو تحت تاثیر قرار میده. شاه با سرکوب گسترده و طولانی مخالفان برای خمینی راه باز کرد و اون با استفاده از این شرایط، به ویژه زندانی بودن مجاهدین و سایر مبارزین، توانست رهبری انقلاب ضد سلطنتی مردم ایران در سال 57 رو سرقت کنه. خمینی از اولین روزهای حاکمیت تحمیل یک استبداد دینی به مردم ایران رو شروع کرد. جدگیری ارتجاعی و جنگ افروزانی اون بخش اعظم منطقه رو به کام ناامنی، عقبگرد و جنگ و خونریزی کشاند که همچنان هنوز ادامه داره. حالا روند معکوسی در کاره. انقلاب دموکراتیک مردم ایران علیه رژیم ولایت فقیه که تاریخچه 40 ساله داره، این بار آزادی و صلح و امنیت رو قطعاً به ارمغان خواهد آورد. قیامی که از 25 شهریور آغاز شد به سرعت در سراسر ایران گسترش پیدا کرد. در این مدت در 282 شهر ایران قیام جریان داشت. دانشگاه‌ها رو رژیم با نهادهای متعدد کنترل و جاسوسی به بند کشیده بود. اما در همین مدت در 204 دانشگاه دانشجویان به پا خواستند. دانش آموزان حدود 1700 دبیرستان و بیش از 100 مدرسه ابتدایی به قیام‌ها پیوستند. این گسترش اونقدر برای رژیم وحشتناکه که یک بار سلامی فرمانده کل سپاهپاسداران وضعیت رژیم رو به شهرهای هیروشیما و ناکازاکی، اونم هنگام بمباران اتمی، تشبیه کرد. با وجود فقر و گرسنگی فراگیر در ایران و با وجود بیکاری و بیخانمانی که میلیون‌ها نفر از اون در عذاب هستند، قیام کنندگان در شعارها و اعتراضاشون به ندرت به مصائب اقتصادی و اجتماعی اشاره کردند. طینت، هدف، خواست و جهتگیری قیام کاملا سیاسیه. این یک شکست عظیم برای رژیم ولایت فقیه که شعار مرگ بر خامنه‌ای و شعار سرنگونی رژیم الان دیگه همه جا توده‌گیر شده. بله، رژیم از این کابوس نمیتونه خلاص شه، زیرا قیام یک تخاصم شدید بین جامعه ایران با رژیم رو بارز کرده، به طوری که به گفته مقام‌های خود رژیم تعداد ماموران امنیتی که مورد تهاجم قیام کنندگان قرار گرفتن به 7,000 نفر میرسه. این در حالیه که رژیم نیروهای سرکوب و اختناق رو در حد اکثر ممکن برای مقابله با قیام به کار گرفت. 32 سپاه متعلق به سپاه پاسداران در کلیه استانهای کشور، مزدوران بسیج، لباس شخصی ها، سازمان اطلاعات سپاه، وزارت اطلاعات و نیروی انتظامی و یگان ویژه اون. دوستان، مثل همیشه شورای ملی مقاومت ایران، مجاهدین و کانونهای شورشی خط قرمز و کابوس پایان ناپذیر رژیم در جریان قیام بودند و هستند. بی جهت نیست که در جریان قیام عدد 17,000 به عنوان یک کد و کابوس به ورد زبان تمام مهره‌ها و مقامات رژیم تبدیل شده. رژیم به مخاطبانش در منطقه و در اروپا و آمریکا خط قرمز مجاهدین و مقاومت ایران رو به طور همه جانبه تفهیم کرده و این سرچشمه انواع سانسور و هویت زدایی‌های بی‌دریغه، چون 40 ساله که رژیم در میدان عمل هماورد دیگه‌ای برای سرنگونی و برای جایگزینی پیدا نکرده. رژیم البته از پروپاگاند
و تبلیغات و هیچ جار و جنجالی علیه خودش راضی و خوشحال نیست، ولی اون رو 100 بار بر یک آلترناتیو جدی ترجیح میده. حرفش به 1000 زبان با مخاطبانش در منطقه و اروپا و آمریکا که خیلی خوبم دریافت و اطاعت کردند اینه که هر کاری که میکنید فقط این رو بدونید: مجاهدین خط قرمز هستند، نزدیک نشوید، ولی موضوع جدی می شود، غیر قابل تحمل می شود. اگر هم علیه رژیم خطا کرده و حرفی زدید یا کاری کرده اید، سریعاً با ناسزا و دشنام به مقاومت ایران و مجاهدین تلافی کنید. کمترین چیز این است که بگویید پایگاه ندارند. این روش و زبان و فرهنگ و رویکرد آزموده شده رژیم آخوندها در 40 سال گذشته است. یک بار وزیر خارجه رژیم در زمان خاتمی به طور صریح در ایتالیا اعلام کرد که معیار جدی ارزیابی ما از میزان صداقت کشورهای اروپایی برخورد با مجاهدینه و این در مناسبات آتی ما تعیین کننده خواهد بود. دوستان گرامی، تداوم قیام، گستردگی جغرافیاییش، ترکیب متنوع شرکت کننده ها و نقاط عطف اون وضعیتی رو شکل داده که به قول مسعود تعادل پیشین بازگشت ناپذیر است و زمان به عقب باز نمی‌گردد. رژیم در تله سرنگونی افتاده و از هر سو که بچرخد خلاصی ندارد. همچنین از نتایج سیاسی این قیام بارز کردن این واقعیت که دعاوی و نمایش‌ها درباره موقعیت خانواده شاه سرنگون شده چقدر بی‌پایه است و تا کجا با خواست جامعه ایران بیگانه است. در 2 قرن گذشته قدرت شاه در ایران مستقیما تابع قدرت‌های خارجی بوده. پدر شاه در یک کودتای هدایت شده، اونم توسط انگلیسی‌ها، سر کار اومد و خودش با کودتای سازمان یافته علیه دکتر مصدق قدرتش رو تثبیت کرد. قدرتی استبدادی و وابسته که هیچگاه پشتوانی در جامعه ایران نداشته. در خلال همین قیام مردم با شعار مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر، و با شعارهای مشابه بر هر 2 رژیم سابق و کنونی خط بطلان کشیدند و این چنین خواسته خودشون رو علیه هر نوعی از دیکتاتوری اعلام کردند. حضار گرامی، نقش پیشتاز و رهبری کننده‌ای که زنان در قیام ایران دارن جهان رو شگفت زده کرده. جهان که به ایران از دریچه تبلیغات آخوندها و دولت‌های مماشاتگر غرب نگاه می‌کرد، یک بار دید که جامعه ایران در مقاومت علیه این رژیم قرون وسطایی به چه درجه‌ای از پیشرفت نائل شده و زن ایرانی از چه جایگاهی برخورداره. همه دیدن که زنان و دختران جوان در بسیاری صحنه‌ها در خط مقدم رویارویی با پاسداران هستند و اعتراضها رو سازمان میدن. اونها خواستار سرنگونی تمامیت این رژیم بوده و هستند. اونها بر اجبارات دینی و حجاب اجباری شورش کردند، اما تاکید کردند که مرزبندی میان با حجاب و بی حجاب نیست، بلکه میان مردم و استبداد دینیه و همه تلاش‌ها باید روی سرنگونی این رژیم متمرکز بشه. شعارهای زنان و مردان ایران علیه تمامیت رژیم مصداق حقیقتیه که از سالها پیش گفتیم: نه به حکومت اجباری، نه به دین اجباری و نه به حجاب اجباری. آخوندهای حاکم منافع اساسی خودشون رو در ایجاد جبهه‌بندی‌های تصنعی و انحرافی می‌بینن. در کشوری که اختناق، زنستیزی، محرومیت و ظلم و ستم به ملیت‌ها
و فقر و گرسنگی 10 میلیون نفر از حاکمیت ولایت فقیه ناشی شده، تضاد اصلی همین حاکمیت ارتجاعی، مرزبندی اصلی میان مردم سرکوب شده و استبداد خونریز حاکمه. آخوندها مسائل انحرافی رو موضوع دعوا قرار میدن تا نابودی آزادی و غصب حاکمیت مردم رو بپوشونن. مهمترین جبهه بندی انحرافی که آخوندها سردمدار اون هستند بین دیندار و بیدینه و خوشبختانه مجاهدین با اعتقاد به اسلام دموکراتیک نقش تعیین کننده‌ای در کنار زدن این مرزبندی کاذب ایفا کردند. قیام جاری نشون میده که پشتوانه و تکیهگاه ایدئولوژیکی رژیم یعنی فریبکاری دینی ضربه کمرشکنی دریافت کرده. بله، رژیم آخوندی هنوز سقوط نکرده، اما الگوی استبداد دینی شکست خورده. دوستان عزیز، مجاهدین خلق در نبرد با 2 دیکتاتوری اسلام دموکراتیک رو به دست آوردند. این نبرد مجاهدین رو از این توانمندی و صلاحیت برخوردار کرده که پرده های نیرنگ و جعل و تحریف رو کنار بزنن و مانع اون بشن که مدعیانی مثل آخوندهای حاکم از اون برای توجیه استبداد ضد بشری خودشون سود ببرن. مجاهدین از روز بنیانگذاری و تأسیس گفته‌اند و مخصوصاً در برابر خمینی هم با صراحت اعلام کردند که اسلامی را قبول دارند که آیین رها کننده انسان از زنجیرهای استبداد و بهره کشیه، آزاد کننده انسان از باورها و ذهنیت‌های اسارت آوره، انرژی و قوای خلاقه انسان را آزاد میکنه و شخصیت اون رو به کمال میرسونه. آمده است که مناسبات اجتماعی رو عاری از ستم و اجبار کند تا هیچ جنس، نژاد، ملیت یا پیروان هر مذهب و عقیده‌ای یا گروهی از انسانها حقوقشون ضایع نشود، هیچ انسانی نادیده گرفته نشود، هیچ کس کوچک و ناچیز به شمار نیاید. هرچه بر اساس اجبار و تحمیل باشد اسلام نیست. لا اکراه فی الدین. دیانت و اعتقاد داشتن یا نداشتن بر اساس اجبار و اکراه ضد اسلام است. تحمیل نابرابری به زنان و نادیده گرفتن آزادی و نفی حقوق برابر اونها ضد اسلام است. برقراری حکومتی که بنا به تجویز و گفته خمینی رأی 100 میلیون نفر مردم رو هم میتونه نادیده بگیره ضد اسلام است. علی ابن ابی طالب بعد از انتصاب مالک اشتر به حکمرانی مصر به اون نوشت: مردم 2 دستند، یا با تو برادر دینی اند یا در آفرینش مانند تو هستند، و تاکید کرد که حکومت باید با رضایت و موافقت مردم باشد. دوستان گرامی، سالهای سال است که مقاومت ایران بر خلعیت کامل از رژیم آخوندها در کشورهای عربی تاکید می‌کند. از روز اول حاکمیت آخوندها و بقای اونها بر 2 پایه استوار بوده: آزادی کشی و سرکوب در داخل ایران و تروریسم و قتل و جنگ افروزی در کشورهای منطقه و جهان. آخوندها این جنگ کثیف در خارج و سرکوب و کشتار و زن ستیزی در داخل رو با دجالیت تمام به نام اسلام و در لفافه دفاع از اسلام پیش بردند. خمینی با کشتن مجاهدین و مبارزین و سرکوب ملیت‌های کرد و ترکمن و بلوچ در داخل و با یک جنگ خانمانسوز با میلیون‌ها کشته در طرف ایران و عراق
ولایت مطلقش رو حاکم کرد. با گسترش سپاه پاسداران به شاخه‌های برون مرزی، سپاه آدمکش قدس رو با تکیه بر گروه‌های نیابتیش به ایجاد تفرقه و ترور و جنایت در لبنان و فلسطین و یمن و عراق و سوریه گمارد و به این ترتیب پایه‌گذار اغلب جنایت‌ها و پلیدی‌هایی شد که گروه‌های بنیادگرا با تقلید از الگوی حکومت آخوندها به اون دست زدند. خامنه‌ای همونطور که هموطنان بلوچ اهل تسنن ما رو در زاهدان قتل عام میکنه، به ترور برادران اهل تسنن در کشورهای منطقه دست میزنه و همونطور که زنان و مردان شیعه رو در زنداناش هزار سر بدار کرده، شیعیان رو در عراق و سایر کشورها ترور رو کشتار میکنه. خمینی برای حفظ رژیم قرون وسطایی خودش به صدور ارتجاع و تروریسم و سلطه‌جویی در منطقه رو آورد. نتیجه این استراتژی شوم در 4 دهه گذشته برافروختن مکرر آتش جنگ در خاورمیانه از جمله بین ایران و عراق، ویرانی سوریه و آوارگی میلیون ها نفر مردم مظلوم این کشور و وارد کردن ضربات عظیم به حیات سیاسی و اقتصادی و اجتماعی لبنان و عراق و یمن است. محصول ناب ارتجاع خمینی جرثومه‌های ترور و آدمکشی همچون حزب الشیطان در لبنان و هشت الشعبی در عراق بوده است. اما این نه به ایران و مردم ایران مربوط است، نه به اسلام، بلکه سراپا ضد ایرانی و ضد اسلامی است. تقابل تمام عیار دو اسلام رو در همینجا میشه دید. یکی مظهر خونریزی و ویرانی و عقبگرد و زنستیزیه، دیگری آیین آزادی و رهایی انسان، پرچمدار برابری زن و مرد و مدافع حاکمیت مردم. مسعود رهبر این مقاومت جرمش از روز اولین بوده که دیکتاتوری دینی خمینی تحت عنوان ولایت فقیه رو رد کرد و با صدای بلند اون رو علیه اسلام و تعالیم رهایی بخش اون معرفی کرد. اون درباره تقابل با اسلام ارتجاعی خمینی و خامنه‌ای گفته: یک اسلام پیام‌آور ظلمات است و آن یکی پرچمدار آزادی و یگانگی و رهایی. اما نبرد بین این دو که در عین حال جنگ سرنوشت برای مردم و تاریخ ایران هم هست، یکی از مهمترین حلقه های قدر انسانیت معاصر است. این واضح است که خامنه‌ای و دار و دسته اون هیچگاه به اندازه امروز در ضعف و درماندگی نبودند. اما این رژیم به رغم همه ضربات دریافتی از قیام نه از سرکوب دست برمی‌داره، نه از تروریسم، نه برنامه اتمی رو تعطیل میکنه، نه دخالت و جنایت در سوریه و عراق و یمن و لبنان، و نه ابزار اصلی همه این سیاست ها یعنی سپاه پاسداران رو. این سیاست ها بخش های گوناگون موجودیت رژیمه و تا روز سقوطش از اون کوتاه نخواهد آمد. از این نظر مبارزه مردم ایران برای به زیر کشیدن این رژیم مصالح عالی کشورهای منطقه و بخش‌های زیادی از جهان را نیز در بر داره. ما از سالها پیش کشورهای منطقه رو به برپایی جبهه مشترکی علیه رژیم ولایت فقیه فراخوندیم که مردم و مقاومت ایران بخش ضروری و تعیین کننده اون هستند. این لازمه خلاصی سریعتر ایران و منطقه از شر افراطیگری دینی و تروریسم و جنگ افروزی‌های رژیم آخوندهاست. بنابراین همچنان که مردم ایران به آزادی و دموکراسی نمیرسند مگر با سرنگونی رژیم آخوندها، منطقه و جهان هم به صلح و آرامش نمیرسند مگر اینکه
کانون بنیانگرایی یعنی رژیم آخوندها را هدف قرار بدهند. آلترناتیو شورای ملی مقاومت ایران برای یک ایران آزاد مبارزه میکنه که مبشر دوستی و برادری و صلح در منطقه و جهانه. مردم و مقاومت ایران چنین آینده تابناکی رو اراده کردند. بر زنان و مردان آزاده در منطقه است که در کنار قیام آفرینان بایستند و در تحقق روز بزرگ آزادی برای ایران و برادری و رهایی برای منطقه سهیم باشند. بر این اساس از جانب مقاومت ایران و از طریق شما کشورهای منطقه را به در پیش گرفتن این تدابیر فرا می‌خوانم. 1. اعلام سپاه پاسداران به عنوان یک موجودیت تروریستی و ممنوع کردن هر گونه مراوده سیاسی، نظامی، اطلاعاتی و اقتصادی با آن. 2. محکومیت کشتار و شکنجه و سرکوب قیام کنندگان در ایران. 3. اخراج رژیم آخوندی از کنفرانس همکاری اسلامی و قطع روابط کشورهای عربی و اسلامی با این رژیم. 4. به رسمیت شناختن مبارزه مردم ایران برای سرنگونی رژیم آخوندی. و 5. تایید حقانیت و مشروعیت نبرد جوانان شورشگر با سپاه پاسداران و حق دفاع از خود. از همه شما متشکرم.